من چقدر سر قضیه اسباب بازی، تولید اسباب بازی داخلی معنیدار و جذاب هرس خوردم با بعضی از مسئولین این کار. تولید اسباب بازی داخلی معنیدار هرس خوردم با بعضی از مسئولین این کار. خب دوستان ما آمدن در یکی از دستگاه‌های فعال مسئول عروسک‌های خوبی درست کردن، خوبم بود. اولم حساسیت طرف مقابل رو، یعنی مخالفین رو، خارجی‌ها رو برانگیخت که اینا آمدن در مقابل باربی و فلان اینا رو درست کردن، ولی نگرفت. من به اینا گفتم که شما اشکال کارتون اینه که این عروسک شما رو بچه ما نمیشناسه. این پیوست فرهنگی که میگیم ایناست ها. گفتم مثلا نمیشناسه، شما آمدید مثلا به فلان نام یه پسر یه دختر رو آوردید تو بازار، یا عروسک فقط، در حالی که مرد عنکبوتی رو بچه ما میشناسه، بتمن رو بچه ما میشناسه. 10 تا 20 تا فیلم درست کردن، این فیلم رو اونجا دیده. بعد که میبینه همون عروسکی که تو فیلم داشت کار میکرد تو مغازه است، به پدر مادرش میگه اینو برای من بخرید. تو این زمینه کار بکنیم، کارهای ابتکاری بکنیم. اسباب بازی همینجور، بازی رایانه‌ای همینجور، عروسک همینجور، اینا چیزایی است که لازمه. اسباب بازی‌های رایج بچه‌های ما شده تفنگ. اسباب بازی‌های رایج بچه‌های ما شده تفنگ. آمریکایی‌ها که پدر جد ما تو این کارن الان پشیمونن توش در موندن که چه کار کنن. الان پشیمونن توش در موندن. خب در مقابل اینا باید چیکار کرد؟ در مقابل اینا 2 چیز لازمه، یکی کار، یکی ابتکار. این 2 تا کار رو باید، این 2 تا نقطه مهم رو باید نرسه. باید کار کنیم. ما بچه‌های خودمون رو که الک دلک بازی میکردن که تحرک داشت و خوب بود، گرگم به هوا بازی میکردن که کار بسیار خوبی بود و ورزش بود و بازی و سرگرمی بود، یا این چیزی که خطکشی میکنن، لیلی میکنن، بازی بچهای ما اینا بود. ما اینا رو آوردیم نشوندیم پای اینترنت، نه تحرک جسمی دارن نه تحرک روحی دارن و ذهنشون داره تسخیر شده به وسیله طرف مقابل. خب بیایید بازی تولید کنید، بازی ترویج کنید. همین بازیایی که بنده حالا اسم آوردم و 10 تا از این قبیل بازی بین بچهای ما از قدیم معمول بوده، اینا رو ترویج کنید. یکی از کارهاست، ترویج کنید اینها رو. ما همش نباید نگاه کنیم ببینیم که غربی ها از چه جور بازی حمایت میکنن، ما هم از همون بازی حمایت بکنیم. من گفتم چوگان مال ماست. ورزش باستانی یه ورزش زیبا و هنری است. خب ترویج کنید اینا رو پیش ببرید، ترویج کنید که برن بچه‌های ما اسم بازیکنان و ستاره‌های فوتبال دنیا رو نوه‌های بنده خیلی خوب بلدن، یکی هم توی اسم اینا رو میارن، این طرفدار اینه، اون طرفدار اونه، اما اسم مثلا فرض کنید که فلان دانشمند معاصر خودشون رو نمیشناسن، اسم بیاری نمیشناسن کیه. اینا بده، اینا رو ما بایستی واقعا کار بکنیم. اینجا مرکز مقاومت است.